اگر اخبار مثبتی پیرامون توافقات هسته‌ای صورت بگیره، کسی که نقدینگی داره برده، کسی که سهام داره برده، کسی که طلا و ارز و اینا داشته باشه تحت فشار قرار میگیره. اینا بهشون من مینویسم، امضا نمیدم، تا 3 سال دیگه این پروسه گرفتن سود از صندوق درآمد ثابت شما تعطیل شده، هم پول قدرت خریدش هم بین رفته، همین که دیگه اون ماهانه‌ای که واریز میکنه دردی رو دوا نمیکنه که انشالله هیچ وقت درد نداشته باشی، بگو الهی آمین. بهت میگم خود رو اون دیگه خیلی نمیتونی حساب بکنی، یا 2-3 سال طول میکشه من دوره وضعیتش رو بخوام به وضعیت قبلی برسونم. ما حواستون باشه ما اینجا آمپول مالی نداریم، اینه که زمان بره اشتباهات مالی شما رو درست کردن. به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. می‌خواهیم کامنت های شما نازنینان رو جمع‌آوری کردیم، دایرکت رو جمع‌آوری کردیم، در بستر یوتیوب، در بستر اینستاگرام، همه رو جمع‌آوری کردیم خدمت شما تک به تک سوال‌های خیلی خوبتون رو در باب طلا پاسخ بدیم، تک تکش رو توضیح بدیم و جنبه آموزشیش برای شما نازنینان کامل بشه که بتوانید تصمیم بسیار خوبی رو اتخاذ بکنید. اولین سوال این هستش که برای سرمایه گذاری خرید طلا بهتره یا سکه؟ همین الان در حال حاضر وقتی که بیایم روی تابلو، امروز چندمه؟ امروز 26 مرداد 1404 هستش. این داره اشتباه به ما نشون میده. امروز 26 مرداد 1404 ساعت 1:01 هستش. خب قیمت دلار 93500 تومانه با ارزشش یکیه. قیمت و ارزش تقریبا یکی هست. طلای 18 ایار 7,530,000 تومانه. اونس جهانی هم که چون یک شنبه هستش بازار بسته از 3335 دلار بسته شده. سکه 83,500. در حال حاضر بهترین انتخاب میدونید چیه؟ سکه بهار آزادیه. سکه‌ای که سال ساختش زیر 86ه. چرا؟ دلار 93,500 اون 3335. الان من اگه تقسیم بر 3103 کنم، تقسیم بر 24 ضرب در 22 ضرب در 81334 74,700,000 تومان ارزش ذاتی طلای سکه بهار آزادیه. شما همین 75 میلیون میتونی تو بازار بخری. سکه امامی 83,500 که 83,500 تا 75 میلیون 8,500,000 تومان حباب داره. تقسیم بر 83,500 میشه 10%. اون این 10% هم حبابو نداره و گزینه خیلی خوبیه. در حال حاضر خرید سکه بهار آزادی برای کسی که میخواد فیزیکی بخره خرید خیلی خوبیه. اما اخیراً یه مالیات بر عایدی سرمایه بسته شده رو سفته بازی طلا که اگر موقع خرید کد ملی تو فروشنده بگیره بعداً ازت مالیات میگیرن. حواستو جمع کن. بنابراین اگر میخوای در بستری سرمایه گذاری بکنی که مسائل مالیاتی برات به وجود نیاد، بستر بورسه، میای دوره مقدماتی بورس رو به صورت رایگان سایت مجموعه آموزشی روز میبینیم. بعد مثلا یه نماد صندوق طلا رو براتون میارم. کهربای تو را به دست دارم تا از او کیمیا بیاموزم. حضرت مولانا میگه. صندوق طلای کهربا، خود صندوق طلا، نماد طلا، عیار، گنج، مسقال، گوهر، اینا همه صندوقای طلای بزرگن. اینا رو سرمایه گذاری میکنی، کیف میکنی، لذت میبری. گنج تمام دارایی‌هاش شمش طلا هستش، سکه نداره. ولی این یکی مابقی صندوقای طلا که عرض کردم، کهربا و طلا و عیار و گوهر و جواهر و اینها، مسقال و اینها، یه بین 10 تا 15%، 20% هر کدومشون تقریبا سکه هم دارند و اینها موقعی که شما بفروشید در واقع مالیاتشو دارید پرداخت میکنید که خیلی کمه. کارمزد خرید و فروشش هم کمه، ریسک نگهداری هم نداره، ریسک مالکیتش هم خیلی کمه، یعنی اطمینان مالکیتش خیلی بالاست. مثل سند زمین و خونه و ماشین و اینا میمونه. سند مالکیت اینا تو سامانه ذی‌نفعان میتونی بری ببینیم و در حال حاضر یه گزینه خیلی خیلی خوب برای کسیه که دوست داره روی طلا سرمایه گذاری بکنیم. فرمودید برای سرمایه گذاری سکه بهتره یا طلای آب شده، که این برعکس سوال اوله. سکه بهتره یا طلای دست دوم؟ طلای دست دوم که اصلا خرید و فروشش مجاز نیست، ولی طلای کم اجرت که 7% در حال حاضر جذاب نیست، چون شما میتوانی سکه امامی رو با 10% بگیری 3% بالاتر
و میتونی سکه بهار آزادی رو بدون کارمزد بگیری. وقتی میدیم بدون کارمزد بگیری چه کاریه؟ ولی عرض کردم مسائل مالیاتی حواستون باشه. طلا بخریم یا دلار، خدمت شما در گذشته عرض کردیم توی بازه بلند مدت قطعاً طلا از دلار بهتره، چون خود دلار تو بازار جهانی در حال تضعیفه. یه سوالی که اینجا مطرح شده اینه که من تتر دارم تبدیل به دلار بکنم یا نه، یا تتر دارم رفتم 3 سال نگهداری کردم نسبت طلا ضرر کردم. ببین شما میتونی توی کریپتو هم تتر گلد رو به عنوان یک گزینه سرمایه‌گذاری ببینیم. تتر گلد قیمتش یک اونس جهانی طلا هستش، یعنی الان 3335 دلاره. 3335 دلار، 3335 دلار من گیر کردم نگران نباش، ضرب در 93500 تومان، هر یک دونه اونس جهانی طلا 311 میلیون 310 میلیون تومانه که 31 گرم عیارش هم 24 خالصه، که اینو شرکت های تولید کننده ایرانی هم دارن تولید میکنن، توی وکیوم میدن به شما بسته‌بندی ها. دو تاشون برند خیلی معروفی دارن، ترتمیز هم هستن. یکیشون عیارش 999 خالص، یکی 999 میزنه، ممیز 9 نداره، که اونم حالا خالص یه مقدار ناخالص. اونا گزینه فیزیکیش هم بد نیست، 310 میلیون، که حواست باشه اگه از سایتشون بری بخری کد ملی میخوام، بعدا مشمول مالیات میشی. ولی اگر طلا فروشی و اینا بخوای بخری که کد ملی اینا ازت نخوان، خب مشمولیت مالیاتی پیدا نمیکنی. ولی تو بستر کریپتو میتونی تتر گلد رو انتخاب بکنی که قیمتش همینه. حالا تو صرافی ایرانی قیمت چه زای 311 میلیون تومان، توی صرافی خارجی زای 3335 دلار. هر کی اندازه شکمش آب میخوره، هر چقدر دوست داشتی به ازای سرمایه‌ات میتونی بخری. تتر گزینه سرمایه گذاری نیست، تتر گلد بهتره. لهجه‌تو برم، طلا از دلار و از هر ارزی میتونه بهتر باشه. طلا بهتره یا زمین؟ ما یه ویدیو خدمت شما عرض کردیم چی از طلا طلاتره در بستر یوتیوب، خیلی قشنگ شد. ببین بستگی داره چه زمینی. بعضی از زمین‌ها از طلا بهترن، بعضی از زمین‌ها از طلا بدترن. طلا خطکش وسطه، طلا ثابته. زمینی که در یه منطقه‌ای باشه که زیرساختش فراهم بشه، توسعه بشه، ساخت و ساز بشه، رو به رشد باشه، قطعاً از طلا بهتره. اگر شما متخصص خرید زمین باشی، زمین از طلا بهتره برات. اگر متخصص خرید سهام باشی، سهام از طلا بهتره برات. اگه متخصص خرید ملک باشی، ملک از طلا بهتره برات. پس بستگی داره متخصصی یا نه آماتوری. اگه آماتوری میخوای بری ببینی یا هر زمینی حالا به طورت بخوره بخری، نه، این کار خطرناکه. مشکلی که افراد سطح متوسط فکری از نظر اقتصادی دارن این چیه؟ میان تو بازار فیزیکی بر اساس بودجهشون تعیین میکنن. مثلا میگه آقا من 700 میلیون 800 میلیون 900 میلیون زمین پول دارم، میخوام زمین بخرم. خود شاید شما نتونی با اون بودجه زمین بخری، شما نباید با این روی کرد وارد بشی. یعنی وقتی میری پیش املاکی بهت میگه بودجه چقدر داره، اتفاقا خطرناکه پاسخ این سوال. شما باید بگی آقا کیسای مناسب زمین رو که رشد بالاتر از طلا دارن به من نشون بده. اون کیسا چه ویژگی دارن که از طلا رشدشون بالاتر بوده، اونو به من بگو. بعد بیا ببین آیا سایزت میخوره الان یا نه. اگه میخوره سرمایه گذاری کن، اگه نمیخوره پس الان زوده برات تو زمین رفتن. فعلا باید تو طلا سرمایه گذاری بکنی، بزرگتر بشه آدم و هیچ ایراد نداره. صداقت با خویشتن خیلی هم قشنگه. من توی برهه‌ای بنده قشنگتره، توی برهه‌ای استطاعت اینو نداشتم زمینی که از طلا تراتر هستش رو تشخیص بدم و بخرم. خدا شکر به لطف پروردگار یه دهه تلاش کردم، الان میتونم، هیچ ایرادی نداره. من الان نمیتونم، دهه دیگه زندگی میتونم، ایرادی نداره. بهتر از اینه که بری یه چیز بد بخری. پس این سوالی که طلا بهتره یا زمین بستگی به تخصص شما داره. شما تفریح اگه اقتصادی باشه، نه اینکه به خودت سخت بگیرید کوف کنید تفریح اقتصادی بکنی آدم کوفتش بشه که رفته تفریح کرده. نه، تفریح اقتصادی یعنی اینکه بری کیف کنی، لذت ببری، یه تایمی رو اختصاص بدی برای اینکه بری بگردی. بونگاه اینو اگه جدا جدا بخونی خیلی مواظب باید باشی وقتی که میری املاک بایستی بپرسی که آقا من الان میخوام زمین بخرم، چه زمینی خوبه؟ نمیخواد مانده حساب بانکتو گردش حساب بهش نشون بدی که.
اعتماد به نفس که داشته باشی میتونی بری تحقیق بکنی. الان هم سرشون خلوت تو رکود، آقا زمین خوب چیه، ملک خوب چیه، برای سرمایه گذاری میخوام چه ویژگی باید داشته باشه. 50 تا 500 تا املاک بری و اینو بپرسی و بگردی و وقت بذاری، میشه تفریح اقتصادی. یاد میگیری چه زمینی از طلا بهتره، چه ملکی هم از طلا بهتره. این متخصصین مسائل مالی که یک مرتبه میان خط بطلان میزنن که آقا طلا از همه چی بهتره یا زمین از همه چی بهتره، از زاویه دید خودشون دارن نگاه میکنن. کسی که میگه طلا از زمین بهتره تخصص زمین نداره. کسی هم که میگه زمین از طلا بهتره متخصص زمینه، اون توصیهش برای همه نمیتونه خوب باشه. پس شما باید متناسب با شرایط خودت بتونی تشخیص بدی چی از چی واقعا بهتره. یه موقع هم از بنده به عنوان مشاور اقتصادی خودم افتادم زمین فروختن، خب ناخودآگاه ممکنه سوگیری بگیرم بگم زمین از طلا بهتره. اینا باید حواست باشه. من دارم ساخت و ساز میکنم، پیش فروش ملک میکنم، میگم هیچی پیش فروش ملک نمیشه. این سوگیری رفتاری بر حسب منفعت مالی بهش میگن تئوری ذینفعان. هر کی بر اساس نفعی که میبره داره میاد توصیه میکنه، اینم خیلی بده. برای همینه که ما تمام تمرکز و تلاشمون این هستش که در مجموعه آموزشی روز فقط آموزشگاه هستیم. ما هیچ خدمات اقتصادی و مالی به کسی نمیدیم. نه نقره میفروشیم، نه طلا میفروشیم، نه زمین فروشیم، نه ملک داریم بفروشیم، نه پیش فروش داریم، نه چی. ما مجموعه آموزش پرورش مجموعه آموزشی هستیم و سلام نامه تمام. پس از ما شما توصیه های اقتصادی که بدون پیشگیری، بدون سوگیری، بدون پیش داوری، بدون مسائل نفع شخصی باشه رو شما ملاحظه میکنید. برای ما خیلی خوبیم. این هی تکرار کردی طلا بهتره یا سکه، طلا خوبه یا سکه. چه تأکیدی دارید روی این موضوع. به این طلا که خب طلا انواع اقسام داره، یا سکه داره که سکه دو مدل ما داریم توی کشورمون. یکی سکه امامی هستش که حباب داره، یکی سکه بهار آزادی که حباب نداره. خود سکه که حباب نداره بهتر. طلا دوره میاد زینتی میشه، یا نوع یا کارکرده است. کارکرده است مجاز نیست معامله بشه. دوره نوع چند مدل داره. طلای ژاپنی اجرتش یومینی 50% ولی موقع فروش هم 35% ازش گرون میخرن، به شرطی که خوب نگهش داشته باشی. طلای ایرانی بسته به نوع کارمزدش یا دیگه خارجی‌ها بسته به نوع کارمزدش گرونترن، که حالا بعضیا اینقدر میان طلا رو گرون میخرن زینتی رو اصلا سرمایه گذاری محسوب نمیشه. دلش خوشه طلا خریده، اون اصلا 1 سال 2 سال طول میکشه تازه صعب بشه. مدل طلا برای سرمایه گذاری الان با توجه به ابلاغیه اخیر اداره امور مالیاتی درستش صندوق طلا تو بورسه، خیلی عاقلانه است و درستش هم همینه. شما در واقع پولی که میخواد بره تو طلا میره تو صندوق طلا، صندوق طلا میره گواهی طلا رو بانک مرکزی میخره، خود بانک مرکزی هم طلا رو به صورت فیزیکی خودش نگهداری میکنه. اگه صندوق طلا به صورت امانات هم بخوای بگیری تو بانک‌ها تا 5 میلیارد بیشتر بیمه نمیشه. حواست به این موضوع باشه. حالا یه مدل دیگه طلا هم طلای آب شده هستش که شما 1% کنیم درصد 2% کارمزد داره، اونم گزینه خوبیه به شرطی که بلد باشه کجا بخری جای امن باشه، اونم میتونه عالی باشه. سوالات دیگه شما در خصوص صندوق درآمد ثابت خیلی پرسیدید که آقا کدوماشون خوبه. ببین ما چون با هیچ کدوم در ارتباط نیستیم و نمیخوایم هم در ارتباط باشیم میایم پر بزرگاشون انتخاب میکنیم. افران و آوند و یاقوت 3 تا صندوق درآمد ثابت بزرگن، ولی صندوق درآمد ثابت جهت پارک پول خوبه ها. وقتی نرخ بازه صندوق درآمد ثابت 33% نرخ تورم تیر ماه آخرین گذاشت 41%، یعنی شما رو ضرر اقتصادی میکنیم. دیروز که بچه‌ها میگفت من ملکو بفروشم برم بذارم صندوق درآمد ثابت سپرده بگیرم چون نیاز به درآمد ماهانه دارم. شما به خاطر درآمد ماهانه داری یه دارایی ارزشمند رو قربانی میکنی و این کار اشتباهیه. بعدن که رشد بکنه دیگه نمیتونیم ملک رو بخریم. و کسانی که صندوق درآمد ثابت رو به عنوان یه ممر درآمد دارن میبینن، به عنوان یه برنامه مالی خیلی خوب دارن اشتباه میکنن. اینا بهشون من مینویسم امضا نمیدم تا 3 سال دیگه این پروسه گرفتن سود از صندوق درآمد ثابت شما تعطیل شده، هم پول قدرت خریدش هم بین رفته، همین که دیگه اون ماهانه‌ای که واریز میکنه دردی رو دوا نمیکنه که ان شاءالله هیچ وقت درد نداشته باشی. بگو الهی آمین. پس میگه آقای خسروانی روانی ممانی چسبونی به ما، چی کار بکنم؟ راه حلش چیه؟ راه حلش اینه که شما بینش و منش اقتصادی زیاد بشه. چیزی که بنده سوادم میکشه 2 تا راه حل بداهه میتونم بهت بگم.
یکی این که شما بیای مقداری پولی که نیاز داری تا 6 ماه تا 8 ماه تا 9 ماه دیگه تو ورداری ازش، مابقیشو طلا بخری. به مرور که طلا رشد پیدا میکنه قدرت خرید شما بیشتر میماند و استطاعت مالی بیشتر حفظ میشه. و اینکه بخوای به اصطلاح با پول تو طلا بازی بکنی، نه اینکه روزانه بیفتی به نوسانگیری ها. اگر طلا قیمتش رفت بالای ارزشش یه مقدار سیو سود بکنی، دوره اومد زیر ارزشش بخری. طلا سالی یه بار یا 2 بار یه همچین فرصتی میده، از این یه بار یا 2 بارش هم استفاده بکنیم. آموزش ببینی، ارزش گذاریش رو بلد باشی، کجا بفروشی کجا بخریش یاد بگیریم. ما این خدمات رو به شما میدیم. بچه‌هایی که دوره مؤسسه توسط شرکت کردن هم یاد گرفتن، هم توی کانال عضویت رایگان دارن. اونجا بهشون میگیم، مثلا میگه آقا طلا الان رفته بالا، دلار بره بالای 150,000 تومان، به احتمال 90% اصلاح میده. این تو بهشون میدیم. یا اگه وقتی تو شرایطی که طلا حباب گرفته، میگیم آقا اگه میخوای بخری الان فزر بخر. فزر کارخونه طلاست، بهتره. الان فزر رسوده، بچه‌ای که ولی طلا خریدن نسبت سقف طلا 8300 الان 7500 بود دیگه، خب پایین‌تره. پس ما راهنمایی خوبت میکنیم، خودت هم آموزش میبینیم. یعنی ما توصیه هامون پیرامون تکمیل مباحث آموزشی، هدفمون اینه شما باسواد بشیم. خب پس خیلی این کار خوبه. راه دومش اینه که همین فرمون رو ادامه بدی، توی پلن بی رو آموزش سرمایه گذاری رو سهام کار کنی. بابا الان خیلی کارخونه ها مفت شدن، کارخونه ها با توجه به ریسکایی که وجود داره مفت شدن و بنده به نسبت 6 ماه دوم 1400 جا خیلی خوشبینم. چرا؟ ایمان الهیم قویه و خیلی آدم خوشبینی هستم و اعتقاد و ایمان الهیم خیلی بالاست. اعتقاد بر سایز خودم به نسبت گذشته خودم تو مسیر رشد شخصیتی خودم. ایشالله که لایق باشیم بتونیم دانشجویی در مکتب زندگی بکنیم و در مسیر رشد و کمال شخصیتی قدم بذاریم. نمیتونیم بهش برسیم، تلاش میکنیم تو این مسیر بمونیم. خب این یه برنامه مالی خیلی خوبه که شما بعداً بیای سهام یک کارخونه رو بخری، مالکش بشی، مالک کسب و کار بشی، سالی یه بار سود سهام برات بیاد. الان امروز سود سهام سواقل شاوان برای من واریز شد، من کیف کردم. برای بچه‌ام هم واریز شده، دانشجوام خیلی خوشحالن که امروز سود سهام گرفتن. SMS سود سهام میاد، نیله‌ک هم داری میزنی عشق میکنی. این یه برنامه بهتره تا اینکه شما درآمد ثابت بذاری، بعد از 3 سال 4 سال دیگه پولت پوچ شده، بعد دیگه هیچ کاری نمیتونم برات بکنم. مثل زمانی که میری پیش ارتوپد بهت میگه عزیز من این شکلی بشین، این شکلی ورزش کنی، ورزشا رو انجام بده، انجام نمیدی، 10 سال دیگه میری عمل ستون فقرات باید بکنی. اینم همینه. شما اگه تو صندوق درآمد ثابت بذاری بخوای سود سپرده بانکی بگیری، شما تا 5 سال دیگه رسما دیگه اون سرمایه رو نداری. اگه بیای پیش دکتر مالی بهت میگم خود رو اون دیگه خیلی نمیتونی حساب بکنی، یا 2-3 سال طول میکشه من دوره وضعیتش رو بخوام به وضعیت قبلی برسونم. ما حواستون باشه ما اینجا آمپول مالی نداریم، اینه که زمان بره اشتباهات مالی شما رو درست کردن، ولی تعهد اخلاقی دادیم. یکی کسی که تو بورس ضرر کرده ما نمیذاریم ضرر بکنه. دوم این که تو مسیر ددلاین زمانی منطقی شما رو به موفقیت مالی سوق میدیم. صندوق سرمایه گذاری با درآمد ثابت، دوباره اینجا خیلی سوال شده که خدمتتون عرض کردم 3 تا بزرگاش خوبه، برای پارک پول خوبه. فقط یه نکته هم بهتون بگم تو این بحث صندوق درآمد ثابت و اینا یکی این که بحث مالیاتی ندارن، معاف از مالیات هستن و سودی که از اینا میگیرید مشمول مالیات نمیشه. ولی در حال حاضر که عدم اطمینان و ریسکا زیاد شده، داشتن نقدینگی خودش یه قدرته. یعنی مقداری از داراییات رو در قالب درآمد ثابت داشته باشی که دستت باز باشه ننه، مخصوصا برای زمانی که خواست این نقدینگی رو در جهت خرید دارایی فیزیکی استفاده بکنی، خیلی به کارت میاد. اگر اخبار مثبتی پیرامون توافقات هسته‌ای صورت بگیره، کسی که نقدینگی داره برده، کسی که سهام داره برده، کسی که طلا و ارز و اینا داشته باشه تحت فشار قرار میگیره. پس در شرایط فعلی تنوع بخشی و بخش کردن دارایی‌های شما توی انواع اقسام دارایی میتونه کار عاقلانه ای باشه. داشتن مقداری درآمد ثابت پیرامون اینکه خبر توافق اومد بریزی رو سهام خوبه، خبر توافق نزدیک شد بیای ملک مصرفی تو بخری خوبه، خبر توافق نزدیک شد بری یه زمین جای درست درمونی که عالی از طلا بهتر باشه تو شمال کشور بگیری، کار خوبیه، خیلی کار خوبیه. پس پارک موقت پول صندوق درآمد ثابت خوبه، نه اینکه به عنوان یه مقصد غایی و هدف نهایی. این خیلی خوبه.
دنبال سودش هم هیچ موقع نباشید. سودش هم چشمگیر نیست، از نظر اقتصادی هم سود نیستش. از نظر حسابداری بله 32% 33% سود میده. نکته آخری که توی این خصوص دوست دارم خدمت شما عرض کنم که شما سوال نپرسیدی اینه که با توجه به ارزنده بودن سهام شرکت ها دستورالعمل اومده، بحثش شده، صحبتش شده، داره کارهای اداریش انجام میشه که میدونی کار اداری یه مقدار چیه، زمان میبره. به سلامتی میخوان مقداری از منابع درآمد ثابت ها رو، صندوق درآمد ثابت ما بزرگم از صنایع بزرگن، مقداری از منابعشون اختصاص بدن به خرید سهام سود نقدی محور پی بی 34. میتونه نرخ بازه صندوق درآمد ثابت رو افزایش بده، همچنین میتونه رونق نسبی و کوتاه مدت تو بازار بورس هم ایجاد بکنه. با توجه به اینکه شرکت‌های حقوقی اما صندوق‌های درآمد ثابت میتوانند شرکت‌هایی که اوراق تبعی فروش دارن با نرخ 40-45% دارن تضمین میکنن، بیمه میکنن رو بخرن، پس در واقع یه سرمایه گذاری خوب حساب میشه که هم صندوق درآمد ثابت بیاد یه مقداری تو بورس، همین سیگنال به خود شما داره میده که تو صندوق درآمد ثابت خیلی پول نذار، ولی که داری میذاری مقدارشو به سهام بیار. ولی کار خریدن سهام مثل خریدن هر چیزی تخصص میخواد. قربون شکل مایل بشم، اینکه سهولت ورود به بازار بورس راحته به معنی نیستش که متخصص شدی، به این معنی که شما توصیف واردش بشی. وقتی توی جا وارد میشی تخصص نداری یعنی چی؟ یعنی احتمالی که تابشی خیلی زیاده، خیلی باید حواستو جمع بکنیم. پس جمعی جهات ما جمع‌بندیمون اینه که در حال حاضر قیمت طلای 7500 برای سرمایه گذاری جذابه. تارگتش بین 10 تا 11 میلیون تومان با اونس 3300-400 دلاره. اگه اونس بشه 3600-700 دلار که احتمال این که در سال میلادی جاری 2025 2 مرتبه کاهش نرخ بهره رو داشته باشی زیاده، اونس به 3600-700 دلار برسه طلای 18 تا 12 میلیون هم میتونه بره. ریسک ریواردش جذابه، طلا گزینه خیلی خوبیه. سکه 74 میلیون تومانی بهار آزادی باز گزینه خیلی خوبیه. طلا به صورت آب شده دوست داری خیلی گزینه خوبیه. توی فیزیکی ها این دوتا رو میتونیم توصیه کنیم که سکه بهار آزادی همش بهتره. حالا چرا؟ چون بهار آزادی عیارش 22 نسبت به 18 عیار بیشتر، وزنش کمتر، نگهداریش راحت تره. نگهداری تو صندوق امانات بانک تا 5 میلیارد بیمه میکنه. صندوق طلا تو بورس خود رفزارم به عنوان کارخونه طلا زیر 27000 میلیارد تومان گزینه خوبی، سالی یه بار سود سهام بهت میده. در حال حاضر نقره 38 دلار هستش که توی قیمت دلار امروز من میخوام برای شما بزنم، قیمت هر گرمش 114-15 هزار تومنه، کیلوش 114-15 میلیون تومنه. شمش نادر ترکیه تو بازار ایران خیلی ارزش زیاده، 116-17 میلیون تومان میتونی بخری، گل زدی. اونم گزینه سرمایه گذاری خیلی خوبیه. صندوق درآمد ثابت 3 تا بزرگاشو به شما معرفی کردیم، افران و یاقوت و آوند به عنوان پارک پول میتونه خوب باشه، و اینکه یادگیری سرمایه گذاری در بازار بورس میتونه خیلی خوب باشه. ما افتخار داریم به عنوان یکی از مراجع آموزشی در کشور خدمت رسانی میکنیم. سایت مجموعه آموزشی روز، دوره آموزشی مستر سوساز رو بخونید، طلا و نقره و اینا رو یاد میگیرید. یک کانال داره عضویتش رایگانه. دوره مستر فایز رو بخونید، 6 ماه عضویت رایگان کانال جامع بررسی سهامو داره. 700 تا نماد بورسی رو بررسی رصد میکنیم. هر هفته هم یه دونه گلچینش رو تو هفته نامه اطلاعیه عمومی میدیم، برید ببینید. آلومینا و سه‌خزر و سپاه‌ها و فزر جزء سهمایی بوده که تو هفته نامه ها بررسی کردیم، خدمت شما توصیه کردیم، بچه‌ها هم سود کردن، کیف کردن. کار پر تخصصی، اگه تخصص داشته باشی سهام طلا طلاتره، ولی در حال حاضر توصیه کردیم بچه‌ها تو بورسن طلا هم داشته باشن. پس یکی از طبقات دارایی سهام باشه، به نظر من گل زدی. 1-2 ماه 3 ماه وقت داری برای آموزششو، بعدش هم میشینی تا آخر سال 100% سودشو میگیری. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. پرسود باشید، خوشحال باشید، شاد باشید. یادتون نره هر معامله خواستید بکنید بگید خدایا خودت کمک کن، خیر و برکتی هست انجام بده، خیر و برکتی هست نیست انجام ندید. به ظاهر معاملات و ظاهر قضایا توجه نکنید. هیچ موقع حق هیچ کسی رو در هیچ معامله ضایع نکنید. دنبال به دست آوردن منافع مادی در یک معامله از جیب کسی دیگه نباشید. عدم تقارن اطلاعاتی رو در هیچ معامله انجام ندهید. هر آنچه دارید رو در دایره اخلاص به طرف مقابل بگید. یک معامله شفاف رو با صحت سلامت عقل و اطلاعات یکسان با فرد مد نظر به صورت درست زیر سایه پروردگار انجام بدید و خیر و برکتش رو تو زندگیتون ببینید. تمام انسان‌های کوتاه بین، خدا نشناس
در معاملات کوچک و بزرگ تصمیمات اشتباه میگیرن و مادیات و دنیا رو به دنیاشون میبازن، چه برسه به آخرتشون. از این دست افراد ما نداریم در یک مجموعه آموزشی، اما نمیخوایم هم ببینیم. امیدوارم روزگاری مجدد برسه، چیزهای ارزشمندی که داشتیم و قدرشون ندونستیم از دست دادیم رو دوباره به دست بیاریم که حرف و کلام انقدر اعتبار داشته باشه که از چک صیادی ثبت شده نزد بانک هم معتبرتر بشه. امیدوارم با خدا باشید، شاد باشید، خوشحال باشید، بهترین ها نصیبتون بشه. عزیز دلمید، یار یاورتون باشه. هر سوالی مشکلی داشتید کامنت بفرمایید. بچه‌ها در مجموعه آموزشی روز اینا رو جمع‌آوری میکنن، برای بنده میذارن اینجا، بنده هم خدمت شما خدمت رسانی میکنم. عزیز دلمید، خداحافظ.